اگه نمیخوای نمای ساختمونت شوره بزنه اینو حتما ببین. و اما رسیدیم به راه‌های پیشگیری از شوره سنگ نما. اول از همه برای تهیه ملات سعی کنید از آب شیرین، ماسه شسته شده و سیمان تیپ 5 و 2 که ضد شوره و سولفات هستن استفاده کنید. حتما اول نمای بیرون رو سنگ کنید و بعد داخل ساختمون رو گچ کنید، چون باعث میشه آبی که از متریال پشت سنگ یا خود سنگ توی نما هستش از اون طرف خارج بشه. بعد از اتمام کار 2 الی 3 بار نما رو با مخلوط آب شرب و مایع شوینده یا سرکه سفید بشویید. روش بعدی نانو کردن سنگ نماست که فوق‌العاده موثره و اما راهکار نهایی روش نصب خشک سنگ هستش که با نصب پیچ و مهره فلزی میتونین سنگ رو نصب کنین که کلاً از شوره جلوگیری میکنه.